يلا الله سلام سلام خوبی؟ سلامتی؟ سلامت راستی فاطمه خانم با وکیل هماهنگ کردم قرار اون روز بیام بیایه؟ ها نه شد دست نکنه سر درنک مثلا تمام بیتار رو بیده من پراتوراسیاتش میخوام یه کاری کنم منم کار درستی کنم بله مطالعانش به چرا مثلا هنزه داره درو میکنه چیزا نیسته یا خواه مادرش مثلا قال نکنه الان چه ده دست درو آورده چی رو من هیچ کاری هم بند نیایی میخوام بیام رضایتش کنم برای حی کاری خواه کنه ولی اول با امضا کنه سیما چی هونه ای زنده ای سیما یعنی الان قصد داری حمزه ازدواج کنه؟ خب وقتی پاییسه شده نوته کنم وقتی دست درو آور یعنی ده استرمش یعنی من نشون داشت یعنی تفته خود فکر کنی درو کنم نه والا بگم سویلی فاطمه خانم یعنی خود تصمیم با خود زندگی خود یا بو مثلا مویا یا چیز دخالت کنه حالا هر جو خود سلاشه بینی هر جو خود این یا بو نه من نمی‌تونم کنم خواهی براتون نیا بود نه هی بیامونه بزنه بالا ایای بلاسته میامه ها دونو من ایدوان خب مثل وحشی بی و من خب من چه بیگو بلا من ناراحت بیام تو با من عروسی چه دیتیش گفتم دی حتما میشه حالا من همینه گندرو دا بو خوابیاری خو اوزاوی بدتریو بو نیلی بهش بیایم من زنگ مادر آن خواه خونه خالی کنسیم مشی گم نباید بیوشی رو مشی گم نباید بیوش این هونه نبزن منام ما اجت راخ من نیره این هونه نبزن منام چه دقیق دونسته با یه جای دارم یعنی فکر خوبیه لام فاطمه خانم یه چیده همزه اصلا بود و نبود ایسیت فرقی نهاره خیلی هیچ فرقی سیم نیکنه راهاش که برش بره بروی اصلا بیا اذیت اومد که نبره هزاره بروی هونه نبزه منام خود ما بتوزه رسته یه کار یه خرج مخارج خود خیلی دریو مخازی دانسی اصلا نی خامش بیارم از نظر من فکر بدی نیست همو ولش که بره اصلا همو چیگه نیایی هم زام تو بخوش کلی کاره نی فکر کنم هم براتو ترسم من رضایتش برام زنه بسونه بیا زنه بیا لیرو خب نه سی شرط شروع یعنی خدای خونه با بزنه نام تو من خشی که خواهم اروم من این خونه مادرم دلا یه برش راه برو چه ولی اون به چی بیای بجای هم زن بزنی و هم بیای چه بشینه قشنگ رو بروش باشه بزن ها من همینه اجا خشومه خب بهتر اجا نو مرزن جسی زنی تا بیا حالا آدم روزا تبرو برای فکر خوبیه تو واقعا اصلا هم بس اصلا برن رو کنن درد میگیره تو واقعا اصلا همزه پیس ارزش یه سیت نداره خطی چه خرج مخارج خود دریوری الان کل بدن من بس زیر زخم و بیرمه کل بدن اون دردی کنه قریب برن اون دردی کنه انسان دردی کنه انسان نیتون با ایک تا چل بخوای قیم تا این کنه بیا بزنه دروزه همین زای که تا چلش افونتی کنه افونی بوی میرو آدمینه
کنم میوهیتی هم نمیبریم حتی آقای و چیلی اصلا این میوه نیست چه biz رویش کنم نه داخل روی هم نهانه یا نه نه برای سلیک نه چند تا دونه میتونم هم تو لابش دارم فرقایم دارمش نمیم برو داتشون گیت این نبینن یه سیمان بی تمیز بی این به طرف شهرداریش من این خراب شدن هیچ راست هم نشد میتونم بلشتن اون خراب رفت بیا تا خواهیم برای تو داخل بشینیم تا بیا تا منتظرش بگیم اما یه زار پنگ کنم سیش نه ممنون بالله تیم دردی که نسلی تیم قرمز و بیره اصلا خیلی درد میکنه استراحه همه که ترچل چیزانه مسترم نونم آتسانه شاید ما نمیبو استراحه خیلی درد میکنه چی نومه تکنیم ها مطمئنی که آیا؟ ها گیام نومه Добре, ти да се усетя? جری خیلی تابره Що?
یا الله فرما. سلام. خوبی؟ سلامت سلامتی؟ ممنون. ممنون. سلامت یالا یا فرما. روزی تو هم بارش کنیم. ممنون. سلامت باشید. سلام سلامتی. سلامت باشید. ممنون فرمایش. خب چه خبر؟ خوبی؟ سلامتی ممنون شد. ممنون. یه بخشی در چی؟ خواهش می‌کنم بفرمایید. Jo vet att Rosa har vi pratat om på jobbet då till dessa bäddar och sitt bjud. بله بله. لا بخوا خب افزار یه روز رفتم سه کار و من تاوی دختری چیگه خواه به جغمه سیزیدن و اوردش هم ایجا درست. اوردش میره بی اجازاتی نه خیلی دارات و بیروش ها خب و نه من بخود سالم بیتار رو بیره درست. ای خواهی رو برم ای تایی چه من رضایت برو و حفظه بروی حفظه ای هونه لده به نامو خب و یه درخواست تلاقی هم اشترار چه تلاق میده این الان شما شاهدتون خیلی فرق داره خب ولی به خاطر اینکه شما نمیتونید حامله بشید و اینا یا همزه یه بهونه دستش داره رفته زن گرفته آورده حالا ما هم خب شما خود یه بخیل نیستید که مثلا بگید آقا زن یه دسته گیرش نیاد و اینا نه به کارش ما کارش ندارم نداره الان ما به خاطر کاری که انجام داده باید پله پله همون که زینی رو برن بالا کار رو انجام بدیم ابتدا باید یه خونه و حیات و اینا رو هرچی داریم از سنگش در بیاریم ها اینا رضایت تشبسون ما هي رضایتی دانسیش برای روسی خاک نای کار خاکی بعد یه قسطی چند قسطی از این خونه مونده بود که پرداخت کنید درسته؟ بله اونو باید اومد اینجا اصلا شما کوتاه نیاد شما نه من کوتاه بیام آره نقشه خودمون دیگه پیش خودمون اینجا نقشه میکشیم طلبکار باشیم ازش دست بالا رو بگیریم شما یه داد و فریاد کن سرش رو ناراضی باش دیگه من میگم خودم صحبت کردم رضایت شما رو گرفتن که ازدواج کنیم ولی به چند تا شرط خونه رو باید کامل گیره و پولش رو هیچ کنه بزنش به نام خودتون زمینش رو خونش و شما رضایت بدید این بره ازدواج کنیم یه آمده بس غایب چی به خدا که چیز نمیتی سلتی هم که چه روزش رفته و اصلا که تا چیز نمیسترم اصلا تیر ما در دیوانه چند وقتی چشمام اینو در دیوانو نیست دردی چشمام دستش الان دیگه بهونه الان تا چند روز که شما رو کتک میزد گفتیم بهونهش همین زن گرفتن و بچه دار شدن و ایناست حالا که زنش رو گفتید آورده اینجا و عرض کرد وقتی هیچ نمیدونم اصلا نمیدونم شده فقط دونم تو دست جو اوور چی رو الان من هیچ کاری تا کنم الان که ده واقعا متوجه بیرون چه راستی گو میخوام رضایتش برام برای بیشتر یا نه اذیت تو نه اذیت تو باش مشکلی نداره اومد اینجا شما داد فریاد کن سرش من خودم یه طوری که کارش انجام میدم ولی خونه رو از زیر سنگادش در بیاریم اگه اول بشنوه که مثلا بفهمم میخوایم نظر طلاق داریم یا اینا رو داریم ممکنه بزنه به دبه و ازان نکنه نه حرف طلاق اصلا تش بزن اون طوری نیست الان تو بهتر دونی سرتی بو و چیلی کارمند مدرس کنی ببین این کروکی خونه‌تون سند خونه نقشش کشیدم خب کوچه‌ای که پایین میاد میره حیات خونه و این هم همین خونه که داخلش نشسته بله این الان یه قولنامه می‌نویسم آقا حمزه که اومد اینجا امضاشو میزنیم پاش و بعدا شما دیگه این شکایتی نمی‌کنیم ازت که بری زن بگیری اون دست خونه رو از زیر سنگش در بیاریم لای بو زجرش بزن خود وش بگو و این تو به خونه تو نوینو بیای خب حالا یه تماس بگیریم باش خب بیاد اینجا کارش انجام بدیم دست در نکنه خواهش لاشکاش آخه چه دونسان باید یه معمولی بچه برش فراش کم کم بریم جلو فرالی کنین نونوت کنم این جواب میده الو سلام حمزه خوبی کجایی؟ خب ما اینجا منتظرتیم بیا خونه کار داریم نه وکیلم زودتر بیا خورده کار داریم قربونت قربونت خدا هست یا داخل میفروشی بیا خب بذار من سندش رو تنظیم کنم نامش رو اینا رو
وقت امضای مادرش هم باید بویه مادرش سر وقتی اینو نیاره نه دلیلی امضای خشکی خون اینو بهش بیاره چه ازیتت کنو اینو الان سر وقتی اینو اصلا نوبه الان جربوبی اون برش بایدش امضا کنه امضاشو داریم ها یا کن همون سندی گلیزان حسین پور ها همون موقع که امضا بود من امضاشو گرفتم شما یادتون نیست خب ده امضاش هست امتیاز نیاد دست نیست در نکنیم فقط یه مقدار پولش مونده بود که دیگه پایین گیتس میشه میره و برمیگرده شد من الان یه متنی به این سند اضافه میکنم و همزه هم یه امضای دیگه بزنه پایین سرانگشت هم بزنه و تمام بشه دست در نکنیم ممنون تو خفش میکنم با رضایت کامل آقای حمزه حسین پور به خانم فاطمه بارگزار گردید و آقای حمزه و مادرش هیچ گونه حق مالکیتی نسبت به این خانه آبید تو اینا ندارم. خب این از متنش اضافه کردیم. بعد حمزه بیاد و امضاشو بزنیم پاشو بقیه کارش دست در نکنیم ممنون تو لامه بی با همی دختر همه بی و میگه باید تیر بیرون و باید بری از داخل خونه ها؟ خونه که مال خودت خونه جمعه درسته دان و خانم همه بی که باید تیر بری در نه بچه ملون راستی گیاد درو میشه چی کنون چی دختر پدرش مال داره و چی داره فکر کنم جای دروی کنن درسته چی خوابستونش بدی این بهونه ناورده خوشه بدبختی کنه خوشه گولی زنه آدم ها مثل همزار اعتباری بهشون نیست اصلا حرف راست از ذهنشون بیرون نمیاد ما فقط با مدرک و قانون زیرو بریم باشون کاری باشون نداریم که میخوان دیگه چی کار کنن نکنن ما خونه رو که از سنگشون در آوردیم اگه دیدیم دیگه باهاتون نساختن خرجی بهتون ندادن کمکتون نکردن دوباره درخواست طلاق هم میزنیم رو پروندهش میندازیمش میره اون تو تای زندگی خواهد چی کار کنیم دست در نکنیم خواهش میکنم فقط اول باید خونه رو از سنگش در بیارم زمان نکش همه فاطمه توی خیلی راه توی گردی توی خیلی سلام یالا سلام حسین سلام محمد خوبی احوالت خوبی باشی سلامتی سلام من زنگار دست باز شدی دیگه مثل سری بازم میآوردی ها چیکار کنی خوبی شما خوبی سلامتی دیگه مزد خویی به آقای بچیل بره کاری او روزی رد بررفت و اینه باشه دی بالاخره چه باید حداقل کاری چی چیدی اشتباهی با مزد خویی بشینی ما بکنم خب مزد خویی تکن تو خود فکر نکن یا آقای ما کارمون تنه این چیدی ما کارمون همینه اشکالی نداره و حسابشون خورد و به یه چیزی ما گفتن مشکلی نیست هرچی میخوای بگید به ما بگید مشکلی نداره خواهش می‌کنم بالاخره تو عصبانیت آره همه چی گفتم من یه چایی بخورید الان کار دارم ببینم چی کار کردی کجا رفتی آنم چه خبر؟ سلامتی شد یه خبرهایی شنیدیم انگار خبرهایی به گوشمون رسیده جریان چیه؟ یه سری بهتون گفتم دست در نکنه خلاصه بودم یه ما بنده خدای جو گفتم مثلش دارم اینو رو هم باش ازدواج کردم خب ازدواج کردی ها؟ کامل ها؟ کامل بعد دوستان رو مثلا ویدیو هم گریم
گفت دوست ندارم ویدیو بگیره. ولی آره راضی شدم که بیای و زندگی کنی. بعد تکلیف به فاطمه خانم چی میشه؟ اون تعهدی که به ما دادید چی میشه؟ خانم من واسه سر خونه زندگیش من کاری بشنم. اون نه تعهدی اینطوری که نیو بویه همسر آقای وچی با ایهونه به اسم مو با امضا خط ماده تخ امضاش داریم امضا خط هم با بزنیم چی ایهونه ده هیچ حق حقوقی توش نمیدونی. ببینید آقا حمزه، زمانی که داخل کوهستان بودید من به شما اعتماد کردم. بگو خب اومدن یه روز زدم خانم فاطمه رو از کوهستان آوردن برداشتم اومد اینجا. موقع نمیخواست با شما زندگی کنه. شما هم مطمئنم اگه اون موقع ولتون میکرد دوباره باز معتاد میشدید و وضعتون خیلی بدتر میشد. این کارم من براتون پیدا کردم. نمیرفتید اینجا سر کار، این خانم هم پیدا نمیکردید. ببینید اینو خب قبول دارید. بله. حالا یه تعهدم داده بودید که اصلا من بچه نمیخوام، فقط خانم فاطمه رو دوست دارم و میخوام باش ازدواج کنم، داخلی خونه باشم. اینم خود قبول دارید. نه قبول ندارم. تعهدتون هم هست هنوز داخل پرونده ها دارمش. الان تعهدت هست، حرفات هست، ویدیوهات هم هست. هر کاری بخوایم میتونیم با انجام بدیم. ولی از یه طرف من بهتون حق میدم. نه بگید حق با شماست. یه جورایی یه چیزی تو ذهنتون میزنه که بچه دار نشدید و اینا. اگه به خاطر اینه که بچه دار نشدید، خانم فاطمه رو من میتونم باش صحبت کنم، یه کارایی انجام بدیم، یه شرایطی براتون بذاریم. ولی اگه به خاطر اینه که دیگه هیچ علاقه‌ای به خانم فاطمه ندارید و دوستش ندارید و میخواید ازش جدا بشید و میخواید از این به بعد بهش رسیدگی نکنید تا یه جور دیگه باهاتون برخورد کنیم و طلاقش رو ازت بگیرم و زن و زوجش نه کنم. فاطمه خانم دوست دارم، یکی هم درست شما حرفاتو درسته، ولی من اینجا مکان مال خودم نیم، مال مادر نیم. درست. مادر من گذاشتم تحت فشار که باید زن بگیری. خب من رفتم باید صحبت گفتم من زن بگیرم دیگه نباید بیا اینجا مزاحم فاطمه خانم بشی. من برای بیشترم به خاطر آسایش خودش مادر دیگه نه اذیتش نکنه. انت خاصی اذیت میکنی خود من به خاطر چه رضایت نیه. الان ستی مکو و استرس ضربه چیزانی مثل ما ستی هست رو بیده حالا میگم باید کوتاه بی رضایت نیه مجبور میشه که باید بزنه. الان رضایتی دمتی بینه تا من استوری از این به بعد این بار آخرتون باشه دست بلند میکنه روی خانم. اصلا خانم خودتون نه هر من روز خودش مریض به بشه خود یه زمانش مشکلی کنه. براش پیش بیاد خودتون باید از این انجام بدید، کارش انجام بدید. الان من یه سند همین خونه بود دوستاری درست کرده بودم بله. که گذاشته بودم به نام خودتون و فاطمه خانم، یه مقدارش هم بدهکار بودم هنوز. بله. الان این شرط ما اینه. خب ملک فوق با رضایت کامل آقای حمزه حسینپور به خانم فاطمه حسینپور واگذار گردید و آقای حمزه و مادرش هیچ گونه حق مالکیتی نسبت به این خانه ندارند. نه خب نیبو چرا نمیشه؟ باید بالاخره من یه سم دارم. نه دوستم داری؟ توی تعهدی که دیدن هست. اصلا برشی نرفتی زمستونی این هم تعهدیه که دادی که گفتی در صورتی که به این حرفم عمل نکنم هر حرفی داشته باشید هر شرطی بذارید قبول میکنم. الان خیلی با خانم فاطمه از صحبت کردم به امضا رسید و نمیخواست این خونه که هیچ طلاق و مهری و اینا رو ازت بگیر. خود یه خیلی سال اختیاری لطف در حقت کردیم، یعنی باید سپاسگزار باشید از دست خانم در فاطمه. بکنم. من حالا هر جور که خودت سلام میدونی من حرفی ندارم. هر کاری خیلی بله. یه مقداری بدهکار بودن خانم فاطمه، اون مقدار رو با مادرتون صحبت میکنید، صفرش میکنید و امضا هم خودتون باید امضا کنید. امضا رو امضا میکنید. این خانمتون هم که میارید حق نداری بیاریدش داخلتون خونه. نه ببین من نمیارم چیزا میارم شو برخوابی برای امضا پخت پر میبریدش؟ نه اصلا. برای پخت پر من نمیتونم دوتا اصلا برو آشپزخونه براش درست کن. الان باید سر حرفت باشی نه این خونه باید سر حرفت باشی همزه. نه ببین آیه محسن باید حرف آدم بزنی. من نمیتونم مثلا دو تا نهار درست کنم، دو تا شام درست کنم. فاطمه خانم میتونه بیا اوه تو خونه اوه اون به هیچ وقت نیایم تو به هیچ وقتی کاری بیرون به نیرومت بیرون نرم اگر موقع غذا خوردن و اینا نه شب دلان رفتی خیالت هم چه دلان هم یه سیب نخوندشونی چشی؟ به اینا برزه خانم فاطمه رضایت داد که زن بگیری
رضایت نداده خانم تو برداری بیاری امضا پلاس بشی رو به خانم فاطمه و بعدش هم ماجرای بعدش من خودم میدونم چه خبره، زنگ و دعوا و اینا رو میارید نه دست من تو. زورش نه که اصلا من میدونم، من زیاد با این پرونده کار کردم، هیچ موقع دوتا خانم داخل یه خونه اینقدر کوچیک نمیتونن با هم زندگی کنن، به نفع خودتونه. یه خورده خوراک مسئله خوراکی هر چیزی خانم فاطمه نیاز داره وظیفت بگیری بیاری براش داخل خونه بهش تحویل بدی، زن شوهرم هست. او خانم تا این گرفتی میبری جدا، اینجا رو امضا کن. یه چیز دیگه من بله. هم بگم، من همینجور که خودت هم میدونی خب الان من این درآمد کانال کلا دادم فاطمه خانم. من یه وقتی ساعت هیچ وقتی نداری. خب یعنی یه اسم وقتی تو یه سرچه؟ چیزی نیوردم براش اینا نباید ایراد بگه چی بود برای اون میبره برای من نه، نمیبره. یه کانال فاطمه خانم خودش داره میگرده، خودش داخل کانال مشترکین برای خودش دلسوزی میکنن، مشترکین خونه میان برای شما دلسوزی باشه میکنن. من حرف همینه میگم شما مثلا من هیچ یه حقی موقع اصلا چیزی- از این کانال ندارید، خب، وظیفتونه که میدونم. خوراکی آره. بگیرید بیارید، کاری به درآمد کانال اصلا نداشته باشه. نه شاید خب اصلا یه وقت درآمد نتونستم کانال- برای دو تا شیر نه، روزی باید یه خانم پلاتور کنار ما خانم پلاتور اولش میگه خب بعدش هم هیچ حقوقی نداریش. خانم پلاتور یه دوستی هم میبره تو هیچ حقوقیش نداری. خوبه؟ نیولی خب خب ببین این خونه، چی وجود نه. این همین خونه 11 متر هم جوریشه، این حیاتشونه، این هم کوچه. نقشش درست یا نه؟ بله نه درست. این خونه بزرگی است طرفیه، این هم که حیات کوچیکه وسطه که روی این خونه است. این هم همین خونه که داخلش نشستیم. متنتون من نوشتم، اینو امضا کنید دیگه، خونه متعلق به خانم فاطمه است. امضا کنید اسمتون هم بنویسید. ده امضا داری هم زستوانه بزنی زیرش. نه نمیتونه. یه شاید چطور زیاد نخی با او خانم چلنجار بری هست. مثلا کار تو به خانم ندارم. خانم فاطمه داخل سکون خونه بده کنه اصلا از کل وسنده میکنه و در. باید کار کردی دوباره برم با مادر من صحبت کنم که به هیچ وجه اصلا در فاطمه خانم نه. هر وقت کارا بخوام مادر رو داشتم خواهم میرم سرش چیزا نمیام. باش مشکلی نداره. اینم از این. من روشیگم کلنده مزاحم به فاطمه خانم نبود. دستم در نکنم. خیلی هم میکنه. خانم فاطمه قولنامه پیشتون باشه. قولنامه خانم. دست در نکنه ممنون خانم. بفرمایید میره بفرمایید. خب حالا ما این خونه های چیزی کامل زدیم به نام فاطمه. بله. لایه امضا ازش بگیر خودت خب یه اینجای دعوای چی درست نکنی. خانم فاطمه کاری نداره که بخواد دعوا درست کنه با کسی. رضایت هم بنویسه که هیچ گونه حقی نداره که اصلا صحبت کنه که ما ازدواج شدیم. نه ببین الان شکایت کرده بر علیهتون، میرم اونجا شکایت رو رضایت پذیری میکنم. 2-3 بار مامورانه در مغازه. خب میرم اونجا شکایت رو رضایت پذیری میکنم دیگه. ما هیچ نامی نباید بدیم که حق اعتراض نداره، یا میبینیم باید شما یه کار دیگه انجام داد دیگه، خلاف دیگه انجام دادیم، وقت ماوراسی رضایت داده باشه. ما الان به خاطر شکایتی که کردیم بر علیه شما میرم رضایت پذیریش میکنم. یه خونه هم دیگه متعلق به خانم فاطمه. دیگه رفتی دست جاتی آوردیش. من دست نجاتی نآوردیش میرو. برادر هر کاری خیلی باش کنی بکن. و زنده میده برادر. کار من نیاشته بوده. نمیاد دوا درست کنی هی برات ایتونه بزنی ایتونه. وسایل خوراکی هر چیزی نیاز دارید بگید تا بدتون بیاره. اصلا هیچی چند وقت است نمیاره. میبینه که من چون چه وسیله خورد خراج سرمه. مینا همزه باید بیاره. میدونیم؟ همسرت. در هر توان و از سرسیم. ولی یه قبول کنه یه جا آشپزی کنه چی کنه. من صحبتامون رو کردیم دیگه. یه صحبتامون رو کردیم، کارمون انجام دادیم، همونایی که بهتون گفتم. اینجا هم خودتون میتونید بیایید. چون زن و شوهرید. ولی خانمتون شاید اگه رابطتون با هم خوش شد اجازه بدن بیاد اینجا، ولی در حدی که بخوام بیان اینجا بمونن بخوابن زندگی کنن نه. چون باعث خرابی میشه و رابطه خراشی یه چیزی طوری. فقط خلاف بره ده اصلا مگسی چه شکایت کردی و نونو رضایت نده امضا کردی. یه امضا کرده. ولی آقای چی دیگه باش نظرش هم کنید. خودتون باشه یه ثبت نهاییه. ثبت یعنی سند قولنامه یعنی اینا. هنوز سند حقی چی نداری. سوال مادر بیا بگه نمونه بیرون متسنه بیرون سر
اینه نیست خاطر جمع آدم اصلا شرفنی نه باید بیا با اجازه که من رفت زحمت کنم ادی کار نه ندارم خوشومه بو اکشن آقای و چیز هم روسی نه، داشتی خواهش رو می‌کنم. مانند سه کادو تیسی بسونی نه خواهش مبارک انشالله مبارکت بویه و پای هم پیرو انشالله بود شما زندگیتون سر سامان بگیره و هم زیبا انشالله مثل ما زندگیتون رو بود دقیقا داختم زندگی با خانم صادق بود دست در مثل یه قاچ خیانت چه نه ما دیگه کار دیر از اون انشالله چه شام پای هم پیرو خیلی ممنونم ازتون نظر لطفتون واقعا سلامت با اجازه خوشومه خدا دست حافظ. در نکنه ممنونتون دست در نکنه خدا نگهدار. سلامت سلامت راه تو بیدی؟ دست در نکنه ول کن ابزار دست اصلا دستم منه من نگفتم رضایت دارم چه دست تلا منی هزار اصلا نزدیک من دوباره خیلی دعوا درست نه کنی؟ اصلا دعوا ندارم با نه دعوا با تو دارم نه با خانم الان دارم دادی برمی آرمیش؟ نه این من کلام نمیچه میوریش ولی ها وچی تازه به تو راه در میتونم آرمیش سیزه بیاریش آرمیش کار دارم باید بیارم شیره بره اصلا تو با خود صادقی تا خانم اصلا خود حرف خود ایفهمی گویی تا الان داشتی با چی حرفی زدی بیان شیر بخورسی من با هم یه خوری زندگی که این خوره باید خوبون خانم تو بای من خوب نیبویه می ایترام بسازم باش سکن من قالتی دوم می ایترام بازم تو بسازم و دیزن تو نیتر بای من بسازی چون چه ها الان مثلی نیست که درچ کنی مثلا ایتیله من درچی کنم میتونم تو ندرچ کنم ولی او خانم نیتری هلا ایبینی تامینی من حساده دارم یا او چید هلا ایبینی من در کاری هم دارم یا میشه باشه شما مختار بودی من کاری هم ندارم من در همه چی گم بره رضایت داره در بره هر کاری دوست داری کن من میشه رضایت تونستم مادر تم هم بسمی من در این تونه ایسترام بر کنم که من تیسرم